روزنامه دوریان پرنت اداره ژاپنی. مهمترین راز بیت کوین، ساتوشی ناکاموتو کیست؟ سالهاست بحث و گفتگو در مورد ساتوشی ادامه دارد. تعدادی از این افراد رو معرفی می‌کنیم. شماره 1. بعضی ها میگن شرکت های سامسونگ و توشیبا یا همون ساتوشی و ناکاموچی و موتورلا یا همون ناکاموتو با هم بیت کوین رو اختراع کردن. البته به خاطر اینکه تا الان هیچ مدرک رسمی و معتبری برای این تئوری پیدا نشده، بیشتر شبیه به یک شایعه اینترنتیه. شماره 2. روزنامه نیوزویک در سال 2014 ادعا کرد ساتوشی ناکاموتو رو پیدا کرده. این روزنامه دوریان پرنتیس که اسم کاملش دوریان پرنتیس ساتوشی ناکاموتو هست رو معرفی کرد. او اهل کالیفرنیا است و یک فیزیکدان آمریکایی ژاپنیه که این ادعا رو رد کرده. شماره 3. نیک زابو یا نیک سابو یکی از پیشگامان فناوری بلاکچینه. در سال 1998 پروژه بیت گولد رو ارائه داد و مدتی بعد برای اولین بار از واژه قرارداد هوشمند استفاده کرد. بین پروژه بیت گولد و بیت کوین شباهت‌های خیلی زیادی وجود داشت و افرادی بر اساس این موضوع و تحلیل وایت پیپر ساتوشی اعلام کردند نیک زابو همون ساتوشی ناکاموتوه. اما نیک هم این موضوع رو رد کرد. شماره 4. هالفینی یک دانشمند کامپیوتر بود که علاقه بسیار زیادی به حوزه کریپتو و امنیت رایانه‌ای داشت. او از افرادی بود که وایت پیپر ساتوشی رو به صورت ایمیل دریافت کرد و گفته شده اولین کسی بود که 10 بیت کوین رو به عنوان اولین تراکنش بیت کوین از ساتوشی دریافت کرده. او از افرادی بود که پیشنهاداتش رو برای بهبود عملکرد سیستم و رفع باگ‌های بیت کوین اعلام کرد. افراد زیادی باور دارند که او ساتوشی بوده، اما هالفینی مکالمه ایمیلی خود با ساتوشی رو نشون داده و این احتمال رو کمرنگ کرده. هالفینی در سال 2014 به علت بیماری ALS درگذشت. شماره 5. و اما کریگ استیون رایت، اون خودش ادعا کرده که ساتوشیه. سال 2015 داستانهایی گفته شد که ممکن است کریگ رایت که یک کارشناس کامپیوتر و کارآفرین در استرالیا است خالق بیت کوین باشه. او ابتدا مدارکی را برای اثبات این موضوع ارائه کرد، اما بعدها گفت که برای ساتوشی کار می‌کرده. او اعلام کرد که دیگه شجاعت فاش کردن مدارک معتبرش برای اثبات اینکه ساتوشی هست رو نداره. شماره 6. ایلان ماسک که قطعاً منتظر شنیدن اسمش بودیم. در نوامبر 2017 یکی از کارآموزان شرکت اسپیس ایکس بعد از انتشار یک مقاله ادعا کرد ساتوشی ناکاموتو همان ایلان ماسکه. اقدامات ایلان ماسک در حمایت از بیت کوین به این شایعات قوت داد. و اما شماره 7. گوی اندرسون، او توسعه دهنده نرم افزار مقیم ماساچوست که همراه ناکاموتو در زمینه توسعه بیت کوین کار میکرد. به دلیل شباهت زیاد نوشته‌هاش به نوشته‌های ساتوشی این نظریه شکل گرفت. البته او بارها در مصاحبه‌های خود اعلام کرده که این برداشت اشتباه بوده. به نظر شما ساتوشی کی میتونه باشه؟